دلفینی رو میاد تربیت میکنه که زیر اون دریا دلفینه میره و از اون دختر تقاضای ازدواج میکنه. انقدر که تقاضای ازدواجش خوشگل، پوسیدون فکر میکنه که دستش نمک نداره، در صورتی که اینجوری نیست. دیگران به خاطر خشم ازش فاصله گرفتن، نه به خاطر کارهای خوبی. خیلی بیشتر از اون چیزی که هست حس میکنن، یعنی ترس، عشق، شادی. سوگندم تو این چنل قراره که با قصه و داستان خودمون رو، خدای درونمون رو بشناسیم. جلسه‌های قبل در مورد خدایان دیگه صحبت کردیم. این جلسه موضوع ما در مورد پوزیدونه یا پوسایدون. شما قطعاً پری دریایی رو دیدین، کارتون پری دریایی. بعد اگه پدرش رو دیده باشین، یه آقای بود با کلی ریش و پشم و اینا، بعد یه دونه نیزه دستش بود. این نیزه شبیه چنگال بود. یه عالم ماهی ها هم دنبالش بودن، ماهی، دلفین، کلا حیوانایی که زیر آب زندگی میکنن دیگه. اگه بخوایم در مورد پوسایدون صحبت کنیم، حالا یه جورای اقتباس اومده کرده دیزنی، بعد اومده در واقع پوسایدون رو در قالب پدر پری دریایی تو این کارتون آورده. رفتاراشو دقت کردین دیگه؟ مثلا پری دریایی رفته بود یه عالمه وسایل از مردم جمع کرده بود، پوسایدون یهویی خشمگین شده بود، یهویی وسایل رو شکونده بود، ولی بعدش خیلی ناراحت شده بود، اعصابش خورد شده بود. دقیقاً اینو میتونیم توی مردای پوزیدونی یا مردای پوسایدونی مشاهده کنیم. حالا داستانشو من بخوام براتون بگم، زمانی که خدایان داشتن قرعه کشی میکردن که کی فرمان روای کجا بشه، قرعه میفته به نام پوسایدون که زیر دریا زندگی کنه، یعنی فرمان روایی دریا رو پوسایدون میگیره. خیلی کارهای زیادی انجام میده، یعنی خدمتهای زیادی هم به دریا میکنه، هم به اون مسافرایی که داشتن جابجا میشدن توی دریا. خب اما یه وقتای دریا دچار همچین تلاطم میشد، همچین جنب و جوش میشد، یهویی سیل میومد، یهویی زمین لرزه میومد. اینا که اتفاق میافتاد، مردم میگفتن که اون خدای دریا عصبانی شده. خدای دریا عصبانیتش به همین صورت بود. خب پوزایدون عاشق میشه، عاشق یک دختری میشه، آمفیتریت. عاشق این دختر میشه، رقصش رو میبینه. وقتی که رقص این دختر رو میبینه، اونو یه جورایی میترسونه. وقتی که میره سمتش، دختره ازش فرار میکنه، میره به سمت فکر کنم دریای اطلس، اقیانوس اطلس. بعد میره به اون سمت. پوسایدون میاد چیکار میکنه؟ یه دلفینی رو میاد تربیت میکنه که زیر اون دریا دلفینه میره و از اون دختر تقاضای ازدواج میکنه. انقدر که تقاضای ازدواجش خوشگل بوده، دختر قبول میکنه و با هم دیگه ازدواج میکنن. یه اتفاقی میفته، این که بین آتنا و بین پوسایدون یه رقابتی شکل میگیره برای اینکه بیان یه شهر رو تصاحب کنن. توی این رقابت آتنا پیروز میشه. پوسایدون کاری که میاد انجام میده، میاد اون شهر رو آباد میکنه، ولی آتنا میاد یه سیب بکنم هدیه میده. آتنا برنده میشه. آتنا معابد زیادی داره، یه جورایی عاشق پوسایدون میشه. و اتفاقی که میفته اینه که تو یکی از کشتی هایی که به هر حال روی دریاش پوسایدون میومده فرمان روایی، اونجا با پوسایدون معاشقه میکنه. بعد توی یکی از معابد آتنا، پوسایدون با یه زن دیگه‌ای معاشقه میکنه به اسم مدوسا. مدوسا زن بسیار زیبایی بود، خیلی خوشگل بود. آتنا حسادت میکنه و اون دختر بیچاره رو تبدیل میکنه به دختری که همه از وجودش میترسیدن، چون با هر نگاهش آدم‌ها رو به سنگ تبدیل میکرده و موهاش هم تبدیل به مار میشه متاسفانه. چون آتنا، حالا ما در مورد آتنا صحبت کردیم، خیلی با مردم مبارزه نمی‌کرد دیگه، بیشتر اوقات زنها رو میومد مقصر میشد و با مردها رقابت میکرد. اگه رقابت حتی پیروز میشد، یه احساس احترامی درش به وجود میومد. بچه‌های پوسایدونی وقتی که بچه‌ن، اتفاقا من دیروز یه مراجعه داشتم همینطوری بود، بچه‌هایی هستن که جوش و خروش خیلی زیادی دارن، احساسات خیلی زیادی دارن.
ممکنه در یک آن با یکی دعوا بکنن، بعد بچه بیاد یه حرفی بزنه بگه مثلا من پدرمو دیشب از دست دادم، حاضرن پا به پای اون بچه که کتکش زدن گریه کنن. یعنی احساسات در نوسان. بچه‌های هستن که خیلی کنترل خشم ندارن، کنترل احساسات ندارن. چطور بگم؟ احساساتو خیلی بیشتر از اون چیزی که هست حس میکنن. یعنی ترس، عشق، شادی، خشم، تنفر، کینه، احساسات خیلی درونشون زیاده. بنابراین اگه والدینی داشته باشن که بچه رو سرکوب میکنن، باعث میشن که این بچه سرخورده بشه. اگه توی مدرسه بره گریه کنه، بقیه بچه ها بیان مسخرش بکنن، این بچه ممکنه دچار آسیب بشه. دوران نوجوانی خشمش فوران میکنه، ممکنه خیلی زیاد بشه، ممکنه که دعوا اگه پسر بچه هست خیلی زیاد بشه، ممکنه یک دختر باشه، ممکنه پوزیدون درونگرا باشه. اگه درونگرا باشه درون خودش میکنه و خیلی اذیت میشه. اینجور بچه ها بیمار میشن یا مشکلاتی براشون به وجود میاد، ممکنه از حال برن، اتفاقاتی از این قبیل براشون میفته، یه سری بیماری های درونی بگیرن بچه‌هایی که بچه‌های پوزیدونی هستن. حالا مردان پوزیدونی چجوری هستن؟ بخوام براتون مثلا از پوزیدون بگم و مردان پوزیدونی، مردهایی هستن که مورد علاقه زنها هستن، به خاطر اینکه از ازدواجی ترین مردها هستن. و یادتونه قصه رو گفتم چجوری اومد خواستگاری کرد از آمفتریت، که اومد به یک دلفین رو تربیت کرد و فرستاد که بره خواستگاری بکنه. این مردها رمانتیک بودن و درون خودشون دارن، خب، ولی تو نمیتونی پیش بینی بکنی که چه زمانی این مرد عصبانی میشه و چه زمانی این فرد احساسات خودش رو میتونه کنترل بکنه. معمولا نمیتونه کنترل بکنه مگر اینکه آموزش ببینه. یعنی اگه پوزیدون زیاد داری، مرد هستی یا حتی اگه زن هستی، بخوای این رو کنترل بکنی، باید آموزش ببینی. حالا یا باید کلاس بری، یا باید مشاوره بری، یا باید کتاب بخونی. اگه این کنترل انجام نشه، مثل همون قضیه داستان پوزیدون میشه که دختره ازش فرار میکرد، تا جایی که تو این قدرت رو داشته باشی که همونجور که اون داشت دلفین تربیت میکرد، خودت رو تربیت بکنی، احساسات تو، اون خروشان بودن دریای خودت رو بیای آروم بکنی. در واقع مردهای پوزیدونی مردهایی هستن که بیشتر مالکیت طلب هستن. نمونه های حادش یا نمونه های سایش به این صورته که دوست دارن زن رو تحت تملک خودشون در بیارن، به شدت حسادت میکنن و اصلا براشون مهم نیست که اون زن رو دوست دارن یا دوست ندارن یا کم دوست دارن. معمولا احساسات توی اینجور مردا خیلی زیاده، اما دلشون نمیخواد تو مال کس دیگه ای بشی. یعنی به شدت چون مالکیت طلبن، دلشون میخواد تو مال اونا باشی، تو احساسات اونا رو داشته باشی. حتی اگه ازشون جدا باشی، نمیتونن تو رو با کس دیگه ای ببینن. نمونه روشنش نمونه هستش که این مردها به شدت خانواده دوستن، به شدت وفادارن، وفاداری رو میپرستن، بسیار خوششون میاد، احساساتشون رو با عشق ابراز میکنن. اگه اون خشم هنوز باشه، یعنی اگه اون خشم رو کنترل نکرده باشن، جذب زنهایی میشن، جذب خانومهایی میشن که بعد سالها تنهایی پوزیدونی، چون پوزیدون با افراد و با مردم خیلی خوبه، کلا با آدمهای بیرون خیلی خوبه، مردم داره، خیلی بهشون خدمت میکنه، خیلی بهشون کمک میکنه، خب، ولی با افراد نزدیک زندگیش خیلی دچار مشکل میشه. خب پس اون مردم که کنارش بودن، وقتی بهش نزدیک میشن، وقتی نیمه تاریکشون میبینن، ازش میان فاصله میگیرن. بعد به اینجا میرسه که پوزیدون فکر میکنه، یعنی انرژی پوزیدون فکر میکنه که دستش نمک نداره، در صورتی که اینجوری نیست. دیگران به خاطر خشمش ازش فاصله گرفتن، نه به خاطر کارهای خوبی که میکرده. در نهایت دختری توی زندگی یک فرد پوزیدونی میاد که اون رو با خشمش، با تاریکیاش میپذیره. زمانی که پوزیدون پذیرفته میشه، اون عشق رو دریافت میکنه، یعنی میبینه که از یه طرف دیگه اون هم داره عشق میبینه، میگن رام میشه، آروم میشه و خب با همون دختر در واقع ازدواج میکنه.
حالا دیگه دوباره میتونه اون خشم رو کنترل بکنه یا نه دیگه بستگی به خودش داره. گفتم نیمه‌های روشن معمولا در حال تکامل و در حال آموزش و یادگیری هستن. حالا میره جلوتر، این دختر چه ویژگی هایی داره، یا اگه فرد پوزیدونی توی زندگیتون دارین، این دختر اینطوریه که به موقع، یعنی زمانی که این فرد دچار خشم و نوسانات میشه، میتونه سکوت بکنه و اون قسمتی که نباید صحبت کنه صحبت نمیکنه، یا با آرامش حرف میزنه، یا یه حرکت احساسی عاشقانه انجام میده که اون حرکت احساسی عاشقانه و پرمحبت باعث میشه که خشم از بین بره. یا میتونه یه دختر هستیایی آتنایی باشه که در عین اینکه قبول داره هر انسانی خدایی درونش هست، بهش آموزش بده یه سری چیزها رو. این از زندگی عاطفی در واقع افراد پوزیدونی است. حالا فرد پوزیدونی بچه دار میشه. خیلی مرد عاشق بچه است، یعنی عاشق بچه بزرگ کردن، عاشق بچه داشتن، عاشق محبت کردن به بچه است. منتها اگه بازم سایه داشته باشه، پدری میشه که بچه نمیتونه تشخیص بده که این پدر خوبه یا بده، یعنی ترس و وحشت رو همچنان داره و خب فکر میکنه که من نمیدونم الان بابا چی میگه که فلان حرفو بزنم و زندگی بچه‌ای خورده با ترس میگذره. ولی اگه پدر پوزیدونی کنترل کردن رو بلد باشه، یک پدر با احساس و پر عشق خواهد داشت که بهش محبت میکنه. فکر میکنم توی فیلم پدر سالار بود یا گادفادر بود، دقیقا نمیدونم کدوم بود، که نمونهش رو دیده بودیم. یه مردی که توی یکی از عروسی‌ها دعوا کرده بود به خاطر یه مسئله کوچیک، یعنی احساساتش زود تحریک میشه. خیلی راحت آدما میتونن که حتی اگه در مقام موفقیت باشه پوزیدون، تحریکش بکنن. وقتی تحریک میشه خشمگین میشه و همه چی خراب میشه دیگه، ممکنه موفقیت هم تفلک از دست بده. که گفتم راهش کنترل خشمه. اگه میخوای بهش نزدیک بشی، باید بهش احساس بزرگی بدی، احساس احترام بدی. وقتی بهش احساس بزرگی و احترام میدی و تشویقش میکنی، ازش تعریف میکنی، برای تو آدم بسیار خانواده دوست و بسیار مهربانیه. معمولاً با یک آتنا تایپ صرف نمیتونه خیلی خوب زندگی بکنه، یعنی دچار اختلافات خیلی زیادی است. در مورد شغل، ببین چون پوزیدونیا احساسی هستن، آدمایی هستن که کلا گفتم احساساتشون خیلی شدت داره، ترجیحاً بهترش مشاغلی رو انتخاب بکنن که با احساسات در ارتباط باشه، یعنی زندگی و شغل با هم درآمیخته باشه. چیزهایی که با طبیعت ادغام میشن مشاغلی هستن که برای یک مرد پوزیدونی بسیار بسیار مناسب هستن. خیلی‌ها فکر میکنن نه این مرد نمیتونه فلان احساس رو کنترل بکنه، بسیار انتقامجوه، ولی از اون طرف هم هست. یعنی اگه قلقش رو به دست داشته باشی، کینه و انتقام به مرور زمان کم میشه، هرچقدر سنش بالاتر میره آرومتر و مهربونتر و عاشق طبیعت میشه. خیلی میتونه مرد خوبی برای زندگی باشه، چون اصلا از ویژگی این تایپ خانواده دوست بودنه و مهربان بودن. همه چیو، یعنی اون زن و اون بچه رو ترجیح میده به چیزهای دیگه‌ای که توی زندگی وجود داره. یکی از چیزهایی که کلاً از تایپ پوزیدون ما باید یاد بگیریم این احساسی بودن و این بدوی بودنشه، مثل آرتمیس. چیزایی که مثلا در مورد آرتمیس گفته بودم، مرد پوزیدونی خیلی راحت با دریا ارتباط برقرار میکنه، با جنگل ارتباط برقرار میکنه، با گل ارتباط برقرار میکنه، با اینکه پاش رو روی زمین بذاره ارتباط برقرار میکنه. خیلی درگیر این نیست که دیگران در موردش چی قضاوت میکنن. یه ذره فرق میکنه با مرد آپولویی که مثلا خیلی حواسش هست که دیگران چی فکر میکنن، دیگران چی میگن. مرد پوزیدونی کمتر به این چیزا اهمیت میدن. این در مسیر خوبش خوبه، ولی اگه در مسیر مثلا بد باشه، یعنی که من برم درجا خشمگین میشم توی جمع خیلی بزرگی یک آشوب ایجاد بکنم، این میتونه خب آسیب زننده باشه. بهتره که اگه همچین تایپی رو درون خودت داری، ازش استفاده کنی برای لمس زندگی، برای حس کردن زندگی، برای تجربه کردن زندگی، برای اینکه همه آدم‌ها دارن تلاش میکنن مثل زئوس باشن، اقتدار داشته باشن، پول در بیارن، موفق بشن، ولی در واقع زندگی و هدف زندگی همون زندگی کردن
و خب این چیزیه که پوزیدون داره توی زندگیش رعایت میکنه. خب این در مورد پوزیدون بود، در مورد پوزایدون بود، فرمانروای در واقع دریا که گفتیم با این چنگکه و با دلفین و با مثلا یه سری ماهی های خاص میایم اون رو نشون میدیم، با زمین لرزه اون رو میشناسیم، با جنب و جوش و خروشانی میشناسیم، ولی و با کینه عمیق، چون زمانی که از یکی مثلا ناراحتم به شدت احساس کینه و خشم و انتقام میکنم. این در مورد داستان خدای مثلا دریا هستش. یک انسان پوزیدونی همیشه توانایی رو داره که بتونه تایپ های دیگه‌ای در خودش بالا بیاره. اگه دوست دارید در مورد تایپ های دیگه انرژی مردانه و زنانه بدونید، حتما پلیلیست ها رو دنبال بکنید. یه چیزی که من فهمیدم اینه که مثل این که اینترنت اجازه نمیده که وقتی لایک میکنین لایک ثبت بشه، حتما منتظر بمونید وقتی لایک میکنین لایک ثبت بشه، حتما سابسکرایب بکنید، چون اینجا جاییه که ما با قصه و داستان، کسی از داستانهایی که خودم مینویسم و داستانهایی که اسطوره‌ای و افسانه‌ای طور به خودشناسی، خداشناسی و احساس خیلی خوب میرسونیم. خیلی دوستتون دارم، امیدوارم که این جنب و جوش درونتون آروم باشه، مثل یک ساحل آروم باشید و پر از عشق باشید. لایک یادت نره ها. خدا نگهدار.